سلام خدمت همراهان گرامی و وقتتون بخیر. پویانم و در خدمتتون هستم با یه دوتا گیم پلی که به نظر خودم عجیب بود. اولیش اینه که ADC خب اومد چیز رو برداشت، آکالی برداشت، من گفتم خب چرا که نه، منم لوبلانک برمیدم. از اون زمانی که میدلینر بودم خیلی وقت گذشته، ولی عاشق لوبلانک بودم. هیچی، یعنی اصلا مدت هست باش بود، یعنی ساب دیف همینجا خیلی باله و بنابراین گفتم آقا چرا که نه، خب امتحان میکنیم. هم اون صفر بود با این هم من، و طبیعتا اینجا هم میبینید که این راکانمون در عوض خوره راکانه، و از این طرف تس هم همینجور اگزایام پلیر بوده با این موزیکان. پیش از این که حالا بازی شروع بشه رفتیم تو بازی، من یه استوب کنم. یک چیزی رو میخوام بدونم و اونم اینه که ببینید وقتی میگیم یه ویدئوی سمه، خب یعنی از این زایتر و نادختر و نمیدونم ناموزونتر و عجیب قریبتر و بیربتر و اینا نداریم. خب یعنی وقتی میگیم یه ویدئو سم، نوشته سم لیگ آف لژندز. خب و من علاقه می که لایک های کانال خیلی کمه، یعنی کانال انگلیسی من 50 تا عضو نداره، بعضی ویدئو هم بیشتر از این کانال که 1700 تا عضو داره لایک داره. فضا سر حالا به قول بعضی دوستان میگه لایک ها میپره، چند تاش میپره کار نداره، ولی یکی از چیزایی که به هم انرژی میده اینه که اونایی که حداقل نگاه میکنن دیسلایک نداریم واقعا. یعنی من به ازای هر 200-300 تا لایک واقعا یه دونه دیسلایک اون وسط دارم. و اون رو کدوم ویدئوه؟ رو سم، رو ویدئوه سم لیگ آف لژندز. من سوالم اینه وقتی میگیم اینو کم کنیم، وقتی میگیم سم، انتظار چیه که طرف نگاه کرده و دیسلایک کرده؟ اون یه نفر اگه لطف کنه به من بگه چرا دیسلایک کرد، یعنی انتظارش از سم چی بوده که دیسلایکش کرده؟ از این سمتر آیا داشتیم؟ یعنی اومده سم دیده من میگه نه سمش خوب نبود. داداش از این سمتر من سراغ ندارم، میشه راهنمایی کنین اون دیسلایک مال چی بود؟ واقعا این یه دونه کنجکاوم هم کرده. و اما نکته دوم، پیش از اینکه حالا اصل بازی شروع بشه، اونجا که میبینی ایدیسیمون واقعا نوبه، یعنی رفتم پایین وایساده گفتم 5 تا نقطه هست توی چیز اینو پاس کن، 5 تا نقطه هست که شما اول بازی باید هواشو داشته باشین، یکی اینجاست، یکی اینجاست، و اگر چمپیوناتون به هر دلیل ضعیفه یا فکر میکنین ممکنه گنگ بشین، توی این براشا همون اول برید، یا اگه دیر اومدید تو بازی به هر لحاظی اینجاها وایسید که نتونن گنگتون کنن. اینجا به خصوص احتمال گنگ شدن خیلی زیاده، اینجا بودن خطرناکه چون فرارتون سخته. بنابراین اگه چمپیونی دارین که نمیتونین باش در برین، اینجاها وایسین. من این احساس کنم اینجا نمیشه کنار این رپتوره که اگه اینا اومدن بتونین بلا فاصله در. و دومین نقطه هم این قسمته، باز هم اگه میترسید توی این براش ها قایم بشید. ببینید این هم توضیح بدم، یه باری که پرسیده بود براش بوش هر دو گفته میشه، بوش بوتا ها رو میگن، براش هم این علف ها رو میگن، هر دوتا رو معنی میده. و این نقطه، این ورودی، اینجا هم میگم اگه باز اینجا رو دیگه باید، یعنی جزه اگه جانگدرید و دیدید هیچ کدوم این حرف حالیشون نیست مثل این ابله، اول بیاید مثلا این کمپی که نمیخواید فارم کنید یه وارد اینجا بکارید که بدونید اگه دشمن باید این رو ازتون بگیره، شما هم برید کمپ اون رو، کمپ مخالف اون رو بگیرید. و اگه و بعد میایید جزو میگیرید اینجا به جای این یارو این آیتم جرا داره رو میگیرید. و اسما، من اسما کلن ضعف حافظه اسمی دارم، یعنی حتی آدم ها، خیابون ها، یعنی یکی از بدترین چیزهایی که دوست من با من تجربه میکنن آدرس گرفتن از منه. یعنی چجور میگم ببین میره اون میدونه که اون درخت وسطشه، اون میدون، بعد اون مجسمه اون کنار هست شمشیر دستشه، بعد از اونجا میری سمتمون خیابونی که سرش کتاب فروشیه، بعد که رفتی یه جای یه لواشک فروشی، اونجا میبینی دست جمع مثلا اینجوری یادرسونه.
بنابراین آره اسم آیتم و اینا هم خیلی تعجب نکنید که نمیگم. حالا بریم سراغ بازی. تا اصل بازی شروع شه یک نکته کوچیک دیگر رو هم بگم که برام جای تعجب، یک سری سوالا که پرسیده میشه، آقا پایین همه پست های من چی شد بازی شروع شد؟ همه پست های من یک سری لینک وجود داره، لینک این که چطور چمپیون مورد نظرمون رو پیدا کنیم، لینک لیست گیم پلی ها، لینک حمایت مالی، لینک نمیدونم همه چی. اینجا که اومد وارد کشتمش کرد و غیره، چون اینجا اومد من رو زد و من شاخ در بودم که تو چجوری فهمیدی من اینجا، پس خیلی زودتر اومده و وارد کشته بود. این براش وسطی خیلی مهمه برای وارد. اول بازی خیلی ها میارن تو ریور وارد میکارن، معمول یعنی 99% مواقع جنگلر رو مگه هکارین باشه لول دو گنگ کنه، اگر نه معمول حالا ها تا دقیقه یک خوده ای شما از ریور گنگ نمیشید، مگه اینکه زودتر اومده باشن جنگلتون گنگ کرده باشن بدون دشمن اون پایین بینیت ما وجوده. لامدان یکی از خاصیتش دقیقا همین، میرین میزنین درمین از کنم که، و بنابراین بهتره که وارداتون رو جای مفیدتری بکارید، مثل همین براشا اگر میبینید چیز هست خیلی حالت تهاجمی داره دشمن، به خصوص چون میاد این تو کمی میکنه براتون. خیلی این گیم پلی برای من خیلی خنده دار بود، یعنی اون اگزایاس با اون بردش و این راکان با اون استان و شیلدش و اینها، یعنی از راکانه به خصوص خیلی متعجبم که اینها چرا تهاجمی بازی نمیکنن، جلو آکالی لول یک و لوبلانک لول یک چیکارتون میتونن بکنن واقعا. و اگزایت از رنجش خوب استفاده میکنه اونجور که میبینین، و راکان این اسپلن هم داره که چیز چند تا اسپل خونسا میکنه، میاد یه اتک میخوره میره. الان این خوبشه، یه سری چیزا رو دیدم یارو دایموند مثلا میاد میبازنه، اونه اکانت ها رو میخرن چیه نمیخوره اگه اون دایمونده، پس چرا من انقدر بدبختم؟ البته خب من ساپورتم خیلی طبیعیه، گفتم طبیعی. و یک نکته دیگه هم میگم، خیلی هاتون لطف دارین یعنی اد میکنین توی بازی، ولی میام نگاه میکنم اینم دادش اکثرا فیدرین، یعنی تعداد مردناتون خیلی بیشتر از کشتناتونه. منم اعصاب ندارم واقعا، اونایی که ویدیوهای گیم پلی من رو دیدن به خصوص اون موقع که لایف میذاشتم واقعا از این اعصاب ندارم. ضمن اینکه یا مثلا یه نفر تاپ لینره، این من اول از همه باید یه ADC پیدا کنم چون میخوام برم رنکت و یه ADC احتیاج دارم. اون روز 4 رنکت رفتم، یکاش ضبط میکردم ببینید چه فیدرهای وحشتناکی به هم میفته، یعنی 1-18 ببخشید، یه جینکس بود 1-18 بود، یعنی عشق من در بود. بعد ساب چند بود؟ 5-0 بود، یعنی بدبخت ساب گناه نداره، جینکس خیلی مشکل داشت، اصلا نمیدونست چیه بازی و چه فکرم به محض اینکه رنگش باز شده بود اومده بود رنگ و هنوز نمیدونست چمپیون ها چیکار میکنن. خلاصه اگه ADC واقعا به معنی اتک دمیج کری هستین، مخلصتون هم اصلا قدمتون روی چشم، اصلا التماستون رو میکنم بیاین من اد کنین، ولی در جمع باشید من از این ساب هم که شوخی ندارم میکشن اگه بتونن، باید خودتون کری باشه. خب من لوبلانک رو رفتم و تصمیم داشتم این ماسکر رو بگیرم، ولی اینجا رو یکم سریع تر بریم. و عرضم به حضورتون که بینم جانگلم خیلی بازی عجیب غریبیه، البته همینجوری عجیب غریب نمیمونه تا لحظات دیگه اتفاقات جالبی میفته. پایین همینه، یعنی پایین هیچ اتفاق ببینید، راکان به راحتی میتونه از حمله های لوبلانک فرار کنه، من نمیتونستنش کنم، نه هیچی. آکالین که اوایل بازی بدبخته، یعنی من نمیدونم اینا چه مرگشونه، فول هل تنرنا آکالین نسبه هست، بیا حداقل اوتو اتک بزن. این 200,000 پوینت مستری با راکان اینه بازیش، ما با صفر داریم بازی میکنیم، کار ندارم. تا دقایق دیگه اینجا توی چیز اتفاقات خوب میفته، البته همگردنش هم افتاده، همگردنش همین 3 کشته، یکش برگردیم میدونم هیچ کدوم دابل نبود نگاه کنیم.
جنگل اونا هم خنگه. جنگل ما که اصلا شاهکار بود هیچی، جنگل اونا هم یکم مصیبت داریم باشه. رفت زیر تاور، یکش این چیز من بردارم این اوتوماتو بدونه برگردم اینجا، ما خواهم این تیکر رو با هم ببینیم نظرم اوتومات میچرخونه. رفت زیر تاور و این یه تونه هم نزدش، یعنی همون ایش هم میزد یا دویلوش هم میزد کافی بود. اینجا خب ایدیسی ما دیگه ماشالله شافتکار بودیم، یکش من چیز رو با فرقان زده بودم ایبنایتو. باور نمی کنید الان باید چون دوباره جا به جا شدم بگران هم عوض شده، دوباره برگشتم سر خونه و پد ماس هم رو گم کردم و الان رو میز چوبی دارم. یه وقته واقعا چند پیکسل ماس جا به جا میشه، هرس درار میشه، بعد برام یه پد بگیرم. الان یکم جا به جای کوچولو دارم، بعد میز رو کنه عوضم کار نده. خدایسه اون یه نفری که اون سم و دیسلایک کرده جون مادرت بیا بگو موضوع چی بود، دنبال یعنی وقتی سم رو نگاه کردی دنبال چی بودی که گفتی نه از این ویدیو دیسلایک داره، همینجوری هم بیخیال نشه اون دیسلایک هم زدی. و جالبتر یه چیز خنده‌دار رو بهتون بگم، کانال انگلیسی من الان 29 تا سابسکرایبر داره و ویدیوهایی دارم که 800 تا بازدید داشته و تعداد لایک هاش از ویدیوی این کانال بیشتره. گفتم خواستم عدد رو دقیق بگم، خیلی برام جالبه. اون ویدیو 50% لایک داشته، این 50% سابسکرایبر تو ویدیوی ایرانی چقدر 1%. چراییش رو نمیدونه، ریشهش رو بخواهیم بگیریم چی، شما دوستان تو کامنت ها بگیم به نظرتون علت چیه. و از اون طرف تعداد قرقرها نسبت به تعریفات تو این دوتا کانال خیلی دیدنیه، یعنی تو کانال ایرانی تو ویدیو قبلی هم گفتم این دفعه هم میگم بخواهیم اینکه واقعا باید یه سری چیزها رو چشممون رو باز کنیم و ببینیم تو جامعه همون. ایرانی ها یارو تو عمرش کامنت نمیذاره ولی میخواد قرقر کنه سه خط کامنت نوشته، یه تشکر مثلا نذاشته هیچ جا، ولی موقع انتقاد قشنگ کیبوردش کار میکنه کامنت میذاره. برام جالبه. اون پایین هم نشون نمیدم اون فرق هست همون تیکه عجبش منیم، میخوام این مورد کایزره رو ببینیم، اینم خیلی باحاله. یعنی این در حقیقت باعث میشه که نگاه کن یکی چیزی که خیلی اشتباه میکنه، تازه تو مینیموم ویو اونا وایساده بود، یکی چیزی که خیلی اشتباه میکنن، یک گنگ میکنن و بعد را میرن و یک گنگ کردی بگه بزنین دو تا این، اگه اون جنگل خنگ و این از اوتو اتک هاشون هم استفاده میکردن مردکایزر رو کشته بودن. یکی از اشکاله اینه، یعنی ابیلیتی هاشون که میره دیگه هیچی، دیگه اوتو اتک با آدم حساب نمیکنن. دو یک کار عقلانی که اینجا مورد کایزه دیدم کرد، خیلیاتون وقتی تریندامره اولت میزنه، خیلیاتون نه خیلی ها کنن تو دنیا وای میسن باهاش فایت میدن، اون الان هیچیش نمیشه، برای چی داری باهاش فایت میدی؟ اون فعلا اگه فلش داری برو مثل کاری که این کرد شیل داری بسن، ابیلیتیاتو حروم نکن، نگه دار. به هر حال یعنی ممکنه در هر دو حالت بمیری ولی حداقل ابیلیت ها نگه داری، این شانس رو برای ابیلیت. دیروز با کسی که آدیو بوک های انگلیسی هری پاتر رو ضبط میکرد مصاحبه میکرد، میگفت من جمله هری سنگ رو تو جیبش گذاشت هی پاکت ایت این رو میخواست بگه پاکتت این میگفت و هنوز هم نمیتونم تیکر رو روش کنم، این ابیلیتی ها رو چیزم جرم. خلاصه ابیلیتی ها رو نگه دارین، شانس رو دارین که وقتی اولتیمیتش تمام شد بزنیدش. اینجا همچنان ما خیلی چیل مثل خودمون اینجا ریلکس داریم این چرخیم، اینا هم همینجا پای تاورشون وایستادن، خیلی باحاله. یعنی اینکه میترسن از این دوتا خیلی باحاله.
اگه میدونستن من چند وقت با لبنان بازی نکردم. این شیششو نهیدم اصلا بزنه. خلاصه بالم الان خبری نیست، میام اینجا هیچی. حالا این هایمر بیورزه رو نگاه کنید، بازی بعدی راجب هایمره. یکی اومد گفت میشه من ساپورت باشم. از اون وقتای بسیار نادر بود که ستاره حالی از بالای زمین عبور کرده بود، همه در عقب بود از این حرفا و من مهربون بودم و قبول کردم، چون من اصلا حوصله مینیون زدن ندارم. تنها حالتی که ممکنه من میدلین بازی کنم یا شاید تاپلین مثلا با ایرلیا اینه که میدلین چیز بردمم، هایمر بردمم، هایمردینگر بردمم، بخاطر اینکه هایمردینگر بردمم، به خاطر اینکه مینیون زدنش راحته. من حوصله مینیون زدم و اینجا آمدم پلیر رو بکشم و حساسیت فصلی منم بدبختانه شروع شد. خلاصه این رو دیگه اینجا تمامش کنم و به طرز جالبی میخوام بگم بازی 10-0 با اون ساپورت ADC خلوز داره پاییز میشه، قشن مشخصه. و فکرم آخرش هم هیچی نکشتن و تسلیم شدن. آره، بعد از کمتر از یک روب تسلیم شدن، دستشون درد نکنه. 10-0 بازی که اصلا وات نوید ما میبوردیم قاعدتا. چی شد؟ آه من بپرم بیرون سرندر بدیم. نمیم کی میخواین رو چست کنن. من برم تو بازی بعدی بیام. بازی جالب بعدی این بود، خب که باز هم میگم به طرز عجیب غریبی این عشق خیلی چیز مؤدبانه خواستونه، گفتم باشه، گفت من عشوان تیری کم از این حرفا، گفتم خب بیا برو باش. ما میمیدلیم ما 100 سال یه دفعه اشکال نداره و هرچی گذشت من احساس کنم از اون بازی هست که باید فقط چیل کنم، خیلی ریلکس من وسط وایسین یکم سریع تر برو. ویزه ازشون تنم شد. یکی چیزایی که هایمر خوبه اینه که این تورنتاش نقش جزم داره، سریعتر ویژن هم داره. بازی که شروع شد دیدم خب آکالی که رفت تاپ لین، یعنی هیچ خواب که نره. جلوی من کی بود؟ جلوی من گنگ پلنگ بود. من چه هر وقت میام اسم میگم کلمه پلنگ میاد تو ذهنم، بعد میام فکر کنم اسم اصلیش چی بود بدتر قاطی میشه. گفتم اسامی. تازه جالبش اینجاست که الان بالا سرش نوشته تو ریپلی هفت. و ازم به حضورتون که یه ویدئوی میخوام کلن ضبط کنم، یک روز عادی در لیگ دقلیگ چه نشه هلیگم یک روز عادی در لیگ و بازی هامو بذارم، چون یه وقتی سعجب خیلی زیاد میبینم. این آرایشی نیست که معمول باید بچینید، دو تا رو باید طوری بچینید که این دو طرف رو ببنده و یکی عرب تمام. تو من احساس کردم این نمیم چرا احساس کردم این گنگ بدن که به نظر آمد خنگه از نوع فارمش و این عقب بایستادم و تصمیم داشتم چیل کنم. واقعا میخواستم عقب وایسم، بعد دیدم نه خیلی باحاله، اصلا برالاش بلد نیست بچینه. یعنی برال دومش هم بذاره اون تورنت منو بزنه وایساده اونجا. نمیم چی برای من گفتم آقا بذار ما چیز کنم. بالاخره زد، اهمیتی نداشت برام. یا اصلا این شرطم شدن خب بزنه چی میشه. من احساس کردم به هم میخواده، یعنی بر اساس زمان احساس کردم که الان نونو رفته رید، پس بهتره تورنتان سمت چپ باشه. بعد این تایمرار هم میتونید در نظر بگیرید. گفتم ممنون تا دقیقه یک خورده چیز سه خورده اصلا کسی گنگ نمی کنه، اون داره جنگلشو کلیر میکنه. مگه چی بشه؟ شاید هکاریم گهگوده تویچ یا مثلا شیکو اگه این کاره باشه، یعنی شیکوهایی که چیز نداره، فلش نداره مثلا.
صدای برنسو بای صدا صدا من این نبرس بای صدا صدای تعجب. بازی خیلی در آرامش داره پیش میره و سب کنیم. میخوام این نکته خیلی باحالتر رو تا آخر بازی باید سب کنیم که میبینیم. ویف کنار تابرش بود داشت ریکال میکردم همچنان. یکی از نشانه این بوده ریکال وقتی میتونید، چون هلت میتونه بگیره با تبلیش، وقتی میتونید هیچ وقت وقتی مینیون دارم میان زیر تابرتون این کارو نکنید ترجیحاً. باتن یکم فرق میکنه، ممکنه بیان گنگتون کنن، ولی اول باید ویو مینیونتون رو بفرستید زیر تابر دشمن، بعد ریکال کنید. اینجا میخواست ریکال کنید، من کرم دیدم مانا نداره، گفتم وایساد کارت دارم چون کاری نمیتونه بکنه. باید بخت منم مانا نداشتم، ولی من دارم تابر رو دارم، این تورنتا رو دارم، این تابر رو دارم، یا جلو میمیره دیگه. اینجا ترس که چیز بیاد رفتم. آمار و چیزها رو نگاه کنید. یکی چیزهایی که اصلا در نظر نمیگیرید فارمتونه. الان 34-21 اینقدر که دیدم خیلی پلیرها دنبال کشتن هستن. کشتن پلیر بهتون 300 تا گولد میده، فرست کیل 400 تا کار نده. مینیون ها 10 تا مینیون بکشید، یعنی دو تا ویو مینیون بکشید با اون کنانه، تقریبا اندازه یک کیل بهتون گولد میده. پس پاک کردن یا کلیر کردن مثلا فارم کردن اون مینیون ها خیلی با ارزش تره تا اینکه بخواید کیل بگیرید. همچنان این نکته رو میخوام ببینم کسی متوجه میشه. الان دقیقه نمیم چند بازی حدودا 20 دقیقه ویدو برشته. تا اینجا متوجه یک چیز جالب تو میدلین شدین؟ راهنمایی میکنم. تو میدلین من هستم، گنگ پلنک هم هست. اینجا کم کم من که میخواستم چیل کنم کم کم دارم چیز میشم، میگم برش کن بریم جلو بی خیال. برله رو کشته، خب به من گود میده، دستش درد نکنه. اینجا فکر کنم کم کم داره من عمدن نمیزم اونو، میخوام برل بکاره بیاد جلو، برل بکاره. اینم نه، این کارم نیست. و گنگ پلنک همونجور که زایرا قدرتش توی شطرنج بازی کردن با اون گیاهاش هست، پلنتش هست، گنگ پلنک هم اینها قدرتش توی چیدمان درست این برل ها هست، یعنی اصل داستان اونه. نمی پینکم اونها ستاییتون رفتن اونجا، خوب باش. این تابستون تمام شد، یه مقدار نویز صدای منم کم شد چون گولر ها بی اینجا روشنه دیخ گوشه من. دقیقا خونه یک طبق این داستان ها رو داره گولر ها، درست بیخ کاناله و صدا قشنگ میاد، یه ویزی ایجاد میکنه توی چیز که میگم اصخای من رو بپذیرید بابت این جمله، ولی با این حمایت هایی که از کانال میشد میشه انتظارش خیلی هم بیشتر چیز که اینم کانالم کانال گیمینگ محسوب نمیشه، این کانال تخصصی لیگ آف لیجنز محسوب میشه، بنابراین مخاطباش همینطوری کمتر هست. ولی میگم امیدوارم واقعا اون روز برسه این تحریم ها برداشته شه، با اسپانیاش هم دستشون از این کشور کوتاه شه و واقعا ما اون روز رو ببینیم که استفاده میکنیم، یکی استفاده که این ویدیو و تو مسابقات ایران حرفی برای گفتن داشته باشه. عرضم بازدارتون دیدیم مثلا دم اولت هم همه جوری میزنم مثلا خیلی این که این کاره نیست بزر ما بزنیم. خیلی دارم ریلکس بازی میکنم، یعنی نگاه کنم من اصلا حمله ای چیزی همینجور دمیم هم سخن یه چیزی اون وسط میزنم. انتظارشم بیاد برل بکاره جلو تو من خوام کلا خیلی این بازی، یعنی اینجوری بودم عشنگ لم داده بودم، تازه اون وسط یکی دوتا اسمس هم جواب دادم. سه این جواب بود بپرم
نمیدونم درست خوش میذارم من اینجا بدم. آره قربان تماس میگیرم مثلا. نه متوجه نکتش شدین یا نه سعی برم. اینجا پوش داد و رفت. خب اینش چیز بود نشونده بازی کنه فوبیم. جالب اینه هر چی یعنی ویدیوهایی که نگاه میکنید مره سطوح بالاتر باشه مثلا دایموند و اینها باشه متوجه میشید که اتفاقا برخلاف لیول های با اینکه طرف دنبال اینکه زود کیل بگیره اونجا برعکسه. من نمیجه قیبه ایستد و بتونم بزر بریم ببینیم چه خبر. اینو دارن میبینن که من دارم میام. خیلی بازم رفت تو شیکمه جز تورنت من. نمیمارد یارو چرا واقعا چی تو کلشه. میاد اوبری شده بودم که با پشن با فلش دادم. دشت کردیم به قولم یاد. من فاکالی رو پشت درسته میگم یه چیزایی برام همیشه جای سواله. یعنی الان آکالی رو نگاه کنیم 2-0 بوده خیلی خوب ولی هنوز اونقدر جلو نیست که بره مثلا تو جنگ 2-1 بزنه. اونم کینونو رو اونم جنگل که هیچ ویژنی نداریم اونجا. بارها اینو دیدم یعنی داشتم بره چون دیدم ماناش پره و این وانتریک همونم ساپورتی که گفت آقای من علم و بلم با اش فیدر از آب درمیاد در نهایت. توی سطوح بالا ساپ مردنش به خودی خود مشکلی نه. این کسی پینگش نمیکنه چرا مردی. ساپ کارش شروع حمله هست. یعنی اگه استان داره مثلا ترش یوز لون هست اونجا هیلر که معمولا معنی نداره باید بره و اینا رو استان کنه ولی اینکه بمیره. یکی از کاراش اینه موقعیت ایجاد کنه. ولی تو سطوح پایین میبینید یارو الکی میمیره یا چون الکی نمیمیره پینگش میکنن. این یه تفاوته چیزیه. آها کار این میکنه از اینجا باید فکر کنم هرسش در میاد. کی بود اونجا چیز که ببینم اینجا به بعد هرسش در میاد. یعنی احساس میکنم اینجا به بعد شاکی میشه و همچنان اون نکته وجود داره. راه نمایی میکنم من اینجا هم گنگ بدن کم اینجاست. این محدوده رو نگاه کنید. این 12 دقیقه بازی گذاشته. فکر کنم تا آخر بازی هم این داستان که میخوام بگم ادامه داره. من خیلی از این چیزها رو دیدم چلنجرها و غیره رو دیدم که اومده اولا برای همه شون میگن که برای اونها سخت‌ترین قسمت صعود قسمت برونز و سیلور و اینها هست به خاطر اینکه تو این مرحله نصف پلیرها بازی بلد نیستند و به خاطر همین شما نمیتونید که بازی استاندار تو جزای پلیسی هم این رو داریم. ما میگن اگر سارق مثلا حرفه‌ای باشه دستگیریش یا پیدا کردنش راحت تره چون میدونیم بر اساس یه سری ضوابطی عمل کرده یه سری قواعدی وجود داره. ولی توی این یه واردین پایین کش که من نمیم چه بس دیدم ایدیسین اومده میید چون تاور رو زده دیگه اومده میید و حالا ایدیسین ما ولکن نیست اون پایین و همچنان دقت کنید. آره و میگن اصلا یه سری چیزها رعایت کرده ولی دزد ناشی و پیدا کردنش سخته و پیدا گرفتنش بخاطر اینکه تکلیف نداره
الگوریتمی نداره کارش، مثلا دوست حرفه‌ای میدونه اول باید این کار کنه، باید این کار کنه، باید این کار کنه. آسخایی میکنم نمیتونم بیشتر راه نمیکنم چون دوست نیستم، ولی تا این قسمتشو میدونم. مثلا داستان تلفنه که یارو میگه چی تنته، بعد میگه مثلا تا پشه هلارک دخونه، بعد پسر ساکت میشه، بعد دختره میگه خب بقیهش، میگه من تا همینجا شو بلدم، معمولا اینجا که میگم اینو که میگم قطع میکنن گوشو. بعد حالا ما کارگاهی و پلیسی تا همینجاش بلدیم. خلاصه بعدم راه نمه این واردی که کاشتم خودش نکته ایه. اینجا نقض میشه، حالا فهمیدین چی شد؟ بازم نقض میشه، کمی داشت نقض میشه. ارزم به حضورتون که چیز خیلی ساده، چیز عجیبی نیست، ولی خب دیگه با این راهنمای آخری دیگه حتما فهمیدین منظورم چیه. من اینجا هم کنگ پلنک اینجاست، ADC اونه اینجا بود، ساپورتشون اینجاست. این کیه داره چیز میکنه؟ چیز گنگ پلنک چشه؟ از یه چیزی شاکیه. خلاصه آره اونها هم وقتی میان تو نیمه پای مزید کنن خیلی، مثلا جانگلرات فقط روی پاکسازی جانگلشون تاکید دارن، یعنی کشتن مانسترها، زیاد روی گنگ و اینها چیز ندارن. اگه بشه چرا، میدلین ها کاملا چیل بازی میکنن، همین جوری میگه آقا من اینجا پای میستم، مینیون میکشم و ماکرون رو میرم، و خیلی هم ماکرون نمیرن اتفاقا، و وای میستم تا موقعیت پیش بیاد. خوب ADC شونه، من موندم چرا با این ADC خنگ کتنی 2-1 دوباره سهی به این وسط. خیلی وقتا اینو دقت کردم، یه بازی دیگه هم بوده کاش ضبطش میکردم که تمام تیم چیز بودن، فکر کنم گذاشتم اگه اشتباه نکنم، نمیدونم یا ریکوردش کردم نذاشتم، نمیدونم. احساس میکنم نریشن فارسی روش رفتم، یه همچیزی تو ذهنم هست اگه مثل وستورد نباشه. اون یه زندگی دیگه هم بوده و چیز نمیده تلفن میکنم چی بزن دادش موشه جونت. خلاصه این یه واکنی توی این بازی من هیچ کار عجیب غریبی نمیکنم، یعنی خیلی عادی دارم بازی میکنم. اینجا دیگه گفتم ببین داداش، به بچه های من دوی چپ نگاه میکنی، تا حالا پا تو از لین درستر کردی. گفتم خب بذار بریم. کشتم. چیل، یعنی اصلا فلش ایگنای خیلی چیل. زیبا زدم اینجا، فکر کنم هیچ تورنت خونت نداشتم. نزن بچم آیه، نباید این کارو میکنم. میگم وقتی اینجوری بازی میکنم این کارو زیاد میکنم. اینو گفتم توی بازی تیم مقابل، یعنی تیم خودم شروع کرد ترول کردن، هی پینگ میزدن رو کلم، هی جسم کردن. هنوز بازی هم شروع نشده بود، یعنی هنوز یه دقیقه از شروع بازی نگذاشتم، منم همه رو میوت کردم و فقط وایسادم تو لین. و آخر بازی اونا همشون 7-8-10 تا فت داده بودن، من بازاره 7-0 بودم. چرا؟ چون چیل بازی کردم، یعنی خیلی خون زد، کاری که راکان و اگزایل دست قبل کردن، ولی من خیلی هم چیل نبودن. البته نه چرا واقعا اینجوری بازی میکردن، ولی چیز بود و در نهایت هم یعنی فکر کنم تیم دشمن تسلیم شد، نمیدونم یه همچی چیزی یا توی چیزهای سافتیف نشده، یه چیز توی مایه ها خیلی اذیتشون کرده بودن. بیا دوباره ایدیسشون رو
گفتم آره کلید شما رفت اونجا، من بیام اینجا. یک نکته دارم، ایمان میارم، و اونم اینه که بدترین پلیر ها دارن میرن ADC. به نظرم اینطور میاد بر اساس چیزایی که دارم میبینم، استریمر ها خیلی کم ADC توشون هست و ADC خوبه. البته این نگاه میکنیم بازیشو، یه کاره عجیب غریب میکنه که از تازه واردای بازی انتظار داریم. میپره تو مثلا ویو مینیون های اونا، لیول یک و دو میخواد به زیر تاور دایف کنه مثلا، از چیز عجیب غریب اینجوری. و علتش هم فکر میکنم اینه که توی رول ها میشنون که آقا ADC یه نفر همراهشه به اسم ساب، که یکی از وظایفش اینه که جلوگیری کنه از مردن این، و میگه خب جان فدا دارم، در صورتی که درسته این قضیه وجود داره، ولی اونم نگاه کنه طرف خنگه، معمولا خیلی دووم بیاره تا لول 6ه و بعدش لینش عوض میکنه. اینجا دوباره من نمیدونم اینا چی میشه که طرف یک به قین میره وسط وقتی فلش هم نداره. کلن رفتن تو جنگل اونها، تو لین های اونها بده دو من نمیده. هیچ کار عجب خیلی نمیکنم، فقط میزنم. دیدین خیلی هم چپل شده زدم، یعنی فقط کار نمخشین احمقانه نمیکنم همین تو این بازی. یعنی یه میدلینی که هیچ کار احمقانه ای نکنه به همین راحتی تو همه لین ها همینه ها. یعنی نصف این که یارو فد میده سر اینه که به جای اینکه مثل آدم فارم کنه دنبال موقعیت مناسب برای حمله باشه، دنبال کارهای عجیب غریبه که مثلا دایف کنه زیر تاور وقتی مینیونای طرف همون زیره پشت مینیونای یارو حمله کنه، جونش نصفه هست اون دوتا جونشون پاره یک به دو یو حمله کنه، یک به سه بره تو جنگل اونا بزنه وقتیش کنه دوستش نیستن، فلش نداره، هیچ ویژنی اونجا نداره و غیره. فکر کنم یه این همین جا تمام شه. آره 7-0-1. این دوتا بازی به نظرم خیلی عجیب بود. حالا نکته چی بود؟ اگه دقت کنی در کل این بازی ما جنگل های دو تیم رو تو میدلین ندیدیم. اون یه صحنه تا دم اون تاور اومد این یه تیکه نیومد، یعنی به نظرم عجیب بود. به نظر من از دید من خیلی نکته عجیب بود که تو کل بازی ببینیم بازم اومد رد شد نیومد گنگ هم نکرد. جنگل ما هم نه، حالا جنگل اون بهانه داره میگه این تورنتا خطرناکه من بیام اون وسط احتمال زیاده، ولی بدبختم فیدر نبود که مثلا گنگ پلنکم فیدر نبود. اگه دقت کنین دیگه این آخره البته به زور اون برداشت همینجور میزن یا یه ویب کامل چیز میکنه، اونقدر عقب نیست نمورد اینجا بگم با جونه آره چیز زدش نمیزدش بگم با چیز میمورد با ماسک من میمورد. خیلی این لیساندرا چیزه رو دوست دارم، لیاندرا یاندریز انگویش گویش انگویش رو دوست دارم. این دوتا بازی بامزه بود، گفتم براتون بذارم وسط یکم هم داستان تعریف کنم. ممنون از توجهتون، تا ویدیوهای بعدی وقتتون بخیر، خدا نگهدار.